ما چه سینگات نمیگیره بخواه بگیره همینجا بودیم با من قربون بریم سلامت باشید برای یک کاسی نرم به داره بیا اختلاف میکنه برده ساعت نیم کیلو 150 نیم کیلو 150 اینا دارن میگن نه من این رو چرا پول قدیم رو بگیرم او رخصته برای کجا استفاده می‌کنی؟ مدت قدیم tu corto de casa. هم نرفتم میشه چهار ساخته تصمیم گرفتید یه دست بکشید یه جایی از نردان بستی ماشو
I just tried همین لاهای جایی برو اصلشو بیاری دفتر خوره
از من دیدیم خانه